برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. کاربران فضای مجازی در عربستان سعودی نسبت به سرقت مقاطعی از دعای کومل در عربستان و چاپ آن با نام‌های دیگر واکنش نشان دادند. طبق گزارشی که به شیعه ویز رسیده، شخصی در عربستان سعودی بخش‌هایی از دعای کومل را با نام خود چاپ و منتشر کرده است. این شخص که نام وی عبدالملک قاسم است، بدون ذکر نام امام علی علیه السلام و بدون اشاره به منابع اصلی دعا، این اثر مشهور علوی را در کتاب خود تحت عنوان الدعا الشامل اضافه کرده است. این کتاب با مجوز رسمی از عربستان سعودی در شهر ریاض در سال 2006 چاپ شده است، اما الان در بین شیعیان منتشر گردیده و واکنش شیعیان واکنش شیعیان عربستان سعودی در فضای مجازی روبرو شده است. کشور سوئد با اینکه خود را متعهد به حقوق بشر و برابری اجتماعی می‌داند، از پدیده جهانی اسلام هراسی مصون نمانده است. با وجود ادعاهایی که مانند دیگر کشورهای اروپایی در سوئد هم مبنی بر رعایت فرهنگ مدارا و چند فرهنگی بودن وجود دارد، موارد تبعیض و تعصب علیه مسلمانان در جنبه‌های مختلف جامعه سوئد همچنان ادامه دارد. در سالهای اخیر سوئد شاهد افزایش نگران کننده احساسات ضد مسلمانان بوده و این روند اغلب ناشی از باورهای غلط، کلیشه ها و عدم درک اسلام و پیروان آن است و مسلمانان در سوئد که اقلیت قابل توجهی را تشکیل می دهند، مواردی از آزار کلامی و در برخی موارد حملات فیزیکی را گزارش کردند. بررسی‌های انجام شده محققان نشان می‌دهد که یک تروجان اندرویدی به نام کمیلیون که نوعی بدافزار است، به صورت مخفیانه و بدون اطلاع کاربران به دستگاه‌های اندرویدی منتقل و معمولاً به صورت یک فایل APK از طریق منابع ناامن مانند وبسایت‌ها یا فروشگاه‌های آنلاین ناامن منتشر می‌شود. بدافزار کمیلیون توانایی‌های مختلفی دارد که از جمله آنها می‌توان به دسترسی به اطلاعات شخصی کاربران، جاسوسی بر روی فعالیت‌های کاربری، اجرای دستورات مهاجم از راه دور و حتی انجام عملیات‌های مخرب بر روی دستگاه اشاره کرد. یک زمین‌لرزه بامداد امروز شنبه 16 دی ماه بخشی از کشور تاجیکستان را تکان داد. سازمان زمینشناسی آمریکا قدرت این زمین لرزه را 4.8 ریشتر و مرکز آن را خاروق تاجیکستان اعلام کرده است. گفته شده در بخشهایی از بدخشان افغانستان نیز زلزله احساس شده است. تا به این لحظه آمار تلفات و خسارت‌های احتمالی این زمین لرزه اعلام نشده است.